احوالتون چطوره؟ عزیزان دل، رفقا و دوستای خوب من، خیلی خوش اومدید به یه برنامه یوتیوبی دیگه از مجموعه برنامه‌های اون هفته با سینا که در واقع خزعبلات و گوش‌شعرهای هفته قبل رو این هفته جواب میدیم. دیگه حتما یعنی خیلی مسئله مهمیه. لایک و سابسکرایب و کامنت و بیلاخ و زنگوله و تمام اینا رو هم فراموش نکنید، چون آخر همین برنامه یه تعدادی از کامنت های شما دوستان رو میخونیم و جواب میدیم. به اضافه این که این قسمت خیلی فرق داره با بقیه، خیلی حساسه و نیاز به حمایت شما داریم، چون برای اولین بار یه خط قرمز جدید رو رد کردیم. هویج هزینه‌ش هم نسبت به غذایی کمتر باشه، به جای گوشت هویج کوفته خورشت هویج خورشتش کمتره غذاش. من الان هیچ چیز کمی نمیشناسم. الان سیب زمینی و تخم مرغ که میتونست مال لحظه های نداریمون باشه، الان یه غذای لوکس محسوب میشه. خواهش می‌کنم اینا رو نگین، چون گفتن انتقاد نکنید. و عزیزان من توضیح بدم که مهمانمون توجیه نیستن و خب واقعا معذرت میخوام. نه همه چیز خوبه، دستتون درد نکنه. سیب زمینی و تخم مرغ هم اومدن جزو خطوط قرمز نظام؟ یعنی دیگه با سیفیجات و محصولات پروتئینی هم نباید شوخی کرد؟ اشکال نداره. ایشالله انتخابات بعدی به هر کی جرأت کرد در مورد قیمت کدو حلوایی و شقه گوسفندی حرف بزنه رأی میدیم. پس تا اون موقع فعلا تمرین کنیم از الان. مرگ بر ضد ولایت خیار، مرگ بر بادمجون، درود بر نون و ماست، درود بر کیم جونگ اون، سلام بر طالبان. کشور ایران افتخار میکنیم به اینکه جزو معدود کشورهاییه که میتونه خودروی ملی تولید کنه. یعنی خیلی از کشورهای دنیا اصلا این فناوری و این دانش ساخت خودرو رو ندارن. بله، و چه خوب که این تکنولوژی و فناوری که در ساخت خودرو دارید رو به همزادهای سیاسی خودتون در افغانستان هم انتقال دادید تا نخبگان طالبان بتونن هلیکوپتر ملی تولید کنند. به هر حال از قدیم گفتن زکات علم نشرونه. هرچند این هلیکوپتر طالبانی به مراتب از پراید سایپایی خیلی اهم‌تره، چون درجا میزنه و حرکت نمیکنه. واقعا بایستی بپذیریم که بعضی از این خودروهای ما عرابه مرگه. کدوم خودرو؟ پراید یا ون گشت ارشاد خودتونو میگی؟ خب حالا چی شده مگه؟ به جاش خیلی خودروهای دیگه داریم مثل پژو، سمن، تیبا که عرابه مرگ نیستن خودش. اینا نهایتا عرابه کما باشن، یا عرابه قطع نخاع یا عرابه قطع عضو. تنوع و قدرت انتخاب حرف اول رو برای ما میزنه. خودرویی هست واژگون میشه 5 تا ملق میزنه، آسیب دیدش خیلی کمتر از این است که یه خودرو یه ملق میزنه آسیب دیدش میاد. نمونهش این اتوبوسی که در کرمان واژگون شد. اصلا خودروی داخلی همین که به مرحله ملق زدن برسه خیلی خوبه. تا همین چند سال پیش اینا درجا آتیش میگرفتن منفجر میشدن. یعنی این خانومه بود که میگفت درب خودرو باز است. اونو یادتونه؟ این یوهو فاز انتحاریای القاعده رو میگرفت، میگفت الله اکبر بوم. وقتی قبول داریم که 630 میلیارد کیلومتر پیمایش داریم، آیا استاندارد اتوبوسای ما برای ستون و سقف اینی که هست خوبه؟ قطعا خوب نیست. 630 میلیارد کیلومتر؟ مگه اینکه موتور جنتی رو بندازی رو اتوبوساتون که انقدر عمر کنه، وگرنه خودروهای چینی شما که کیلومترشون برسه به 50 فشار میاد به 100 جا. کلا ما هاتیم. هات که نه، شماها بیشتر جزو گونه‌های هار محسوب میشید، چون من شخصا هیچ موجود اهلی رو سراغ ندارم که هدفش از خواستگاری و ازدواج و تشکیل خانواده این باشه که بتونه کونه با جناقش بذاره. صدا سیما هنوز توش انقلاب نشده. صدا سیما اصلا انقلابی توش نشده. صدا سیما اصلا دست آخوندا نیست. بله، صدا و سیما توش انقلاب نشده، توش کودتا شده توسط مهران رجبی. اونم که فقط ابا عمامه نداره و حوزه نرفته، وگرنه از حیث بیسوادی و خایمالی از 100 تا آخوند دماخونتره. البته همین الان هم نصف آنتن تلویزیون دست شماست. من نمیدونم دیگه چیشو میخوای بدن دستت که ندادن. نقش خانم شیرزاد ساختمون پزشکانو میخواستی؟ یا انتظار داری جای اورانگوتانای راز بقام تصویر شما رو پخش کنم؟
گشت ارشاد بگه. گشت ارشاد بالاخره میپوشه میاد ولی گشت ارشاد میگیرتش میبنده. اولا این که خیلی میگن آزادی نداریم و حق انتخاب نداریم تو رنگ لباس و اینها، یه شیطنتای توی تولید محتواهای اینا هست. ما خودمون دیگه خدای تولید محتواییم دیگه. یه جوری آخرش خروجی میگیره که بگه که آره تو رنگ لباسش و فلانش و اینا همه مونده، واقعیتش هیچ چیزی نمونده. به قول راجی حرف قشنگی میزد، میگه اون حجاب اسلامی که الان اصلا اعمال نمیشه که. کجا حجاب اسلامیه؟ اعمال نمیشه. طرف حتی اگر مکشوفه هم باشه، کشف حجاب هم که داشته باشه، داره میاد و میره. بله میاد و میره. آدما کلا میتونن برن و بیان، ولی خب توی این فاصله رفتن و اومدن ممکنه توسط موجودات ابله همچون حضرت عالی و آمران به معروف و ناهیان از منکر دچار انواع بیماری زمینه‌ای بشن. حجاب سوریه خیلی بهتر از تهران خودمون تو فرودگاه خمینی بود. چرا؟ چون طرف سلخته، حجابشو برداشته، بعد عادی مثل مردا دیگه لباس پوشیده دیگه. ولی توی ایران یک رقابت برهنگی که کی از همه برهنه تره؟ من مسابقه برهنگی که نه، ولی یه مسابقه خریت 40 خورده ای سال تو کشور در حال برگزاریه که ماشاءالله ماشاءالله بزنم به تخته شما آخوندا توش هر سال دارید برنده یونجه طلایی میشید. خیلی هم حسرت سوریه رو نخوری، ان هر اتفاقی واسه اونا افتاده قسمت شما میشه به زودی. امروز هم اگه کسی بگه من حجاب قبول ندارم، خمس رو قبول ندارم، دیه رو قبول ندارم، این داره از حدود الهی تجاوز کنه. چرا کسی باید بگه من حجاب رو قبول ندارم، خمس رو قبول ندارم، دیه رو قبول ندارم؟ چرا واقعا؟ وقتی خیلی مختصر و مفید میتونه بگه من این گوزشرایی که آخوندا میگن رو قبول ندارم. اینا ملعونن. ملعون مگه به کسی که مورد لعن و نفرین مردم قرار گرفته نمیگن؟ شما شنیدی تا حالا مردم بگن توپ تانک فش بشه کسی که خمس و زکات نمیده باید بره گم بشه؟ یا دیدی به کسی که دیه رو قبول نداره سبزی پلو با ماهی حواله بدن؟ ما که ندیدیم. این مرتد فردی رو جانش رو میگیرن و اموالش هم مصادره میکنن. خب ما این دلالت این یا تطبیق این بر حکومت ها این میشه که اون حکومت ها رو ساقط کنیم و حداقلش این هست که مثلا فرض کنید کالاهای اونها رو تحریم کنیم. مثلا فرض کنید کشور ترکیه رو ما اجناسش رو نخریم. ما یعنی کل امت اسلامی کشورهای جهان اسلام قراردادهایی که با اونا دارند رو در فتوا اومده پیشنهادی داده که این قراردادها رو تبدیل به اهرم فشار بکنیم. ای بابا، خب اگه بخوایم دیگه خرید نکنیم ازشون، 2 صباح دیگه دختر قالیباف واسه سیسمونی بچه بعدیش به جای ترکیه باید بره کجا؟ با اون همه وسیله و درد کمر و شکم جلو اومده. این پاچه پاره است، اذیتشه باز میاد تلویزیون جیغ و داد میکنه ها. بابا اسرائیل سگ دست آموز آمریکاست. بازی ها چی؟ دیگه شمایی که واسه تعیین قلمروتون به کل خاورمیانه شاشیدید، شمایی که صبح تا شب دارید واسه 2 تا رفع تحریم تشویقی برای چیم دم تکون میدین، شما که قلادتون دست عمو پوتینه، شما که خب دیگه به کسی نباید بگید سگ دست آموز آخه. طرف عصبی میشه باز یهو میزنه تو دهنتون صدای همون پاپتو بدی یا احمق. یهو 2 تا پیجر دیگه میترکونه عقیم بشینا. بالاخره اونجا کارتون خوابا هم دهک دارن دیگه. یه دهک کارتون خوابایی هن که اینا کیسه خواب دارن، مناطق خوبه لس آنجلسن. یه بخشی از کارتون خوابا زیر پل و روی این میخای دریچه‌های مترو و اینا میخوابن. یه بخشیشون جلوی خونه سلبریتیان، اونا دیگه خیلی خوبن، کارتون خوابایی با کلاسن. ولی درستش اینه کسایی که تو مملکتشون علاوه بر کارتون خواب، اتوبوس خواب و گور خواب و پشت بوم خواب هم دارن، در مورد کارتون خوابی تو کشورهای دیگه گو نخورن. ایشون میگه که این عقیده که تو حریم عمومی آرایش نکنیم، خودنمایی نکنیم، اینا از حرفای قدیمی از قبل مونده، با ما باید جوری از شرش خلاص شیم. خب آره دیگه، اون چیزی که قدیمیش خوبه یکی رفیقه، یکی شراب، یکی هم فحش. کسی نگفته گوسشرم هرچی قدیمی تر باشه بهتر. بزرگترین مجازات رو خود طبیعت میکنه، یعنی هر طور بیای بیرون نتیجهشو میبینی. یعنی خوشم میاد که خودتونم دارید اعتراف میکنید که مثالای عینی طرز تفکرات شما فقط توی همون طبیعت و حیات وحش دیده میشه. کار رسید به اینجا، الان 70-60-70% آدمایی که تو خیابون بعضی از این شهرها میبینی نمیدونن باباشون کیه. این نتیجه کشف حجاب، منتها نه فوری، به تدریج. 70% آدمایی که تو خیابون بعضی شهرها میبینیم نمیدونن باباشون کیه؟ خب کدوم خیابون؟ کدوم شهر؟ خیابونای اطراف حوزه علمی قم؟ خب میدونه اینجا ضرب المثل دارن اینجا، میگن مادرش آدما مادراشون رو میشناسن، ولی تو خیابون هر مردی ممکنه بابات باشه.
برای که این زن با مردان متعدد، مردان معمولا زنا چون بچه میارن بچه پس میندازه، مرد میره دنبال کارش، میره سراغ یک زن دیگه، زنا میمونن و بچه ها. چرا؟ سوال کن از خودت. شما میگی راحت تره. خب نتیجه راحتی این میشه که الان 70% بچه ها آدما باباشون معلوم نیست کیه. پس 70% آدما تو خارج مادراشونو میشناسن ولی باباشونو نه، بی پدرن در واقع. خب خوبه باز این، یعنی 70% اونا هنوز مثل 100% شما عراضشه بی پدر و مادر نشدن. من رو آزاد گذاشته بودتش، کاملا آزاد، یعنی میگفت اصلا هر چی دلت میخواد بپوش. یعنی خانمش هم روش هیچ چیز غیرتی نداشت، میگفت اصلا رو خانمش اصلا. بعد میگفت من که میدونی چه جوریم، من تو رو آزاد گذاشتم. و واقعا من دیدم چقدر آسیباش بیشتره، یعنی اگه اونی که لای پتو اگر باشه حالا خیلی شرایطش امن‌تره. لای پتو که نه، تنها جایی که واسه موجوداتی مثل شما امنه تا نه به خودتون آسیب برسونید نه به بقیه، لای جرز دیواره. چون واقعا آسیباشو دیدم که مثلا این آرایش من، این لاک من چقدر میتونه روی یک آقا تاثیر بذاره واقعا. یعنی هم بهم گفتن علنا، چند تا آقا بهم علنا بهت چی گفتن؟ گفتن خواهر شرمنده من پریشب با لاک شما تحت تاثیر قرار گرفتم؟ ببین نمیدونم چطوری بگم ولی یه لاک که هیچی، تو اگه هر روز 1 تن کانسیلر و روژ و پنکیک و لاک هم بزنی رو تنها چیزی که ممکنه تاثیر بذاری سرانه مصرف لوازم آرایشه. 伊米斯里少了فرهنگ ایران خیلی خوبه. 但是我戴着没有他们戴着美。گفت شما با روزالی قشنگ پر از منه. 然后他们每个人的眼睛都很美。گفت شما همین چشمی خیلی قشنگه. نه خب اون احتمالاً توریست چینی نبوده، تاجر چینی بوده، میخواسته تو بار جدیدش قاطی میله پرچم و دستبیل و سنگ پا این دفعه چادر چاقچور و مغنوه و روبندم بیاره. وگرنه که تروریست جماعت فقط با این استال حال میکنه، نه توریست جماعت. خلاصه که اون یه زری زد، فردا پا نشین یه مشفاتی کماندو برین زنه روز شرکت کنین ها. اگر قرار بود که انقلاب بشه، امام خمینی انقلاب بکنه، حکومت اسلامی تشکیل بشه و چادر سر ناموس شیعه نباشه، با بی‌بندوباری و با بی‌حجابی و با هرزگی کف خیابون باشه و هیچ آثاری از اسلام در نماد و ظاهر نباشه، برای چه انقلاب کردیم؟ خب ما هم همینو داریم میگیم دیگه. این چه خریتی بود سال 57 کردین؟ نمی کردین هم شما الان حجابتون رو داشتین هم ما آب و برقمونو. الان چی؟ شدید چوب 2 سر ارزشی. آقای قالیباف اینو بدون، این کاری که شما کردی با ناموس شیعه، با چادر حضرت زهرا چوب داره. والله قسم معادله اول شد از امشب. شما هم حالا خیلی خودتو درگیر معادله قالیباف نکن. درگیری بزرگتری دارید به اسم معامله ملت که هر روز داره تعداد بیشتریش میاد سمتتون. همونجوری که برخی از اعضای کابینه هم قبلا در مصاحبه ها اعلام کرده بودند، دولت مقابل مردم نخواهد ایستاد، قرار نداره که مقابل مردم بایسته. بله، کلا دولت‌های اصلاح طلب برخلاف اصولگراها مقابل ما مردم نمی ایستن. اینا ترجیح میدن از پشت نزدیک بشن، بچسبونن درمون که سورپرایز شیم. مثلا میگه که مردم تصمیم میگیرن، خیلی خوب حجاب باشه یا نباشه. برادر عزیز، دین ما میگه حجاب باید وجود داشته باشه. مثلا مردم همه بگن نباشه، این مثلا ما بریم دنبال مردم، این رو اسلام معتقد نیست بهش. یعنی من عاشق این مناظره هم که یه ارزشی میشینه جلوی یه اصلاح طلب با هم دیالوگ میکنن، آدم قشنگ متوجه خواستگاه شعار نه اینوری نه اونوری میشه. بیش از مثلا 3-4 هزار پیامک تماس، شما هر چقدر به این پایین، هر چقدر مثلا من یک شو همینجوری باز میکنم، مثلا اینو باز میکنم، بعد حالا من چون بعضیش حیا میکنم بخونم، آقای پوفیوز احمق بیشور خواهش میکنم حرف دهنتو بفهم. خب مثلا پیامو بذار پخش کنم. به به، در طول نیم قرن فعالیت رسانه ملی واقعا این 4 تا کلمه ملی ترین و مردمی ترین حرفی بود که تا به امروز توی تلویزیون گفته شده. فقط حیف که یکم کوتاه بود. آقای مصباح مخوف بود در زمینه استدلال، مثل آقای مطهری به حرفات گوش میداد، بعد شروع میکرد به نقد کردن و حلاجی کردن. نه خب کامل بگو. به حرفا گوش میداد، بعد شروع میکرد به نقد کردن، بعدم میگفت اعدامش کنن. بزرگوار در استدلال مخوف و در طرز فکر ترسناک بود اصلا. شما سخنرانیاشو شب تنها گوش بده،
کانجورینگ ببینی اینجوری نمیرینی به خودت. جریان لیبرالیسم ایرانی فکر میکنم تنها هنری که داره همینه، یعنی بازی روایته. قهرمان رو خائن میکنن، خائن رو قهرمان میکنن. یک شبه چهره ای از آقای مصباح طراحی کردن که امروز ما در هر محفلی وارد میشیم ابتدا باید به اون اشکالات جواب بدیم. شما وارد هر محفلی بشی خودت میشه بزرگترین اشکال اون محفل. یکی باید بیاد خودتو برطرف کنه. با اونجای پیش رفتن که آیت الله مصباح مثلا در زمان آقای احمدی نژاد گفتن که امام زمان در خواب کسی آمده و امام زمان تعیین کردن رئیس جمهور ما آقای احمدی نژاد است. البته خبر اومدن احمدی نژاد خواب نیست، کابوسه، کابوس. ولی منم سال 84 یه بار خواب دیدم یه گاو کاپشنپوش میاد و یه گربه توپل مپل و تیکه پاره میکنه. بعدش فهمیدم تعبیرش اومدن احمدی نژاد و ریدن به مملکت بوده. آیا وارد شدن به مذاکره معنای جز امتیاز دادن داره؟ یعنی دلشون به ما سوخته؟ یعنی آمریکایی‌ها و صهیونیست بین‌الملل دلش برای ما میسوزه، میگه خب حالا بیایم ما امتیازاتی بدیم، نتیجه دیگه ای قراره بگیریم؟ آیا این به معنای بالا بردن دستان نیست؟ به معنای تسلیم شدن نیست؟ البته متاسفانه الان دیگه با بالا بردن دستان مشکلتون حل نمیشه. باید رو بیاری به پایین آوردن شلوار، همون قنبل قهرمانانه خوده. من به شما عرض میکنم، به ملتم هشدار میدم، این مذاکرات دستاوردی جز دادن امتیازات بیشتر نخواهد داشت. عقل داده خدا به ما، میبینیم تو چی شرایطی داره مذاکرات انجام میشه. راستش ببین ما هم دیگه امیدی به مذاکره نداریم. یعنی تقریبا با همه ی حرفات موافقم به جز اون قسمتش که دروغ بود و گفتی خدا عقل داده به ما. خدا تنها چیزی که داده به تو روحه. با دنیا دعوا نداریم، همسایگان ما همونجوری که مقام معظم رهبری فرمودن اولویت ماست. میخوایم ارتباط سالمی داشته باشیم. تکبیر، الله اکبر، مرگ بر آمریکا، مرگ بر اسرائیل، مرگ بر انگلیس، مرگ بر فرانسه، مرگ بر اروپا، مرگ بر آفریقا، مرگ بر نیمکره جنوبی و شمالی. جمهوری اسلامی هستم نمونه ارتباط سالم با دنیا. کارتر گفته بوده که در حال طراحی و اعمال تحریم هایی هستیم که 6 ماهه کار خمینی را بسازد، کار انقلاب رو بسازه، تموم کنه بره. از اون 6 ماه تقریبا 100 تا گذشته، 90 خورده‌ای گذشته و همچنان اینا دارن 6 ماه اینو تمدید میکنن. اگه این کار نکنه 6 ماه دیگه نه. باز 6 ماه خوبه. دنباله های داخلیشون این براندازای داخلی و فلان و اینا شنبه بعد و اینا میگفتن، حالا اینا میگن 6 ماه. کارتر والا تا جایی که ما میدونیم اون نقشش در انقلاب خمینی از خود خمینی اگه بیشتر نبوده باشه کمتر نیست. طرف سعید جلیلی انقلاب بود اصلا. بعد بهش میگفتن بنیانگذار در سایه. ببین من دیگه به این نتیجه رسیدم آب کاخ سفید مشکل داره. یعنی یه چیزی تو آبش میریزن یا کلا فضاش یه جوره، یه لیوان از اون میخوری اصلا از این رو به اون رو میشی. وگرنه این رفتارها، این اتفاقات طبیعی نیست. بوش و بایدن و اوباما و فلان، اینم حالا تهران که هیچی، اون اصلا خودش تانکر از اون آب داشته تو خونش خورده، دیوونه است کلا. اون رسما دیوونه است، اون هیچی. باز خوب کاخ سفید آب داره که یه چیزی بریزن توش. تو کاخ ریاست جمهوری شما که پزشکیان و وزیر وزراش با آفتابه کونشون رو میشورن. من فقط نمیدونم اونجا اگه اینقدر بده و همه چسخل و دیوونن، شما چرا پاتون میرسه اونور تا دیپورتتون نکنن دیگه بر نمیگردین؟ هر کی دوست داره میتونه خوش امتحان کنه بره. من نمیخوام بگم دوست داری برو. مرتی که ابله آمریکا مگه شابدالعظیم هر کی دوست داشت بره امتحان کنه. به این راحتی بود که مملکت الان 85 نفر هم جمعیت نداشته برسه به 85 میلیون. از لحظه‌ای که بهم گفتن داری دیپورت میشی من خوشحالم، گفتم این زجر دیگه نهایتش میخواد بشه یک روز. این همه زجر رو واسه چی تحمل کردی؟ خب نمیشد برگردی؟ اونجا فوش ننه میذارن واسه هر مهاجری که بخواد برگرده کشورش؟ وقتی که هواپیماتون وارد ایران شد رو زمین نشست احساس خاصی داشتین؟ چه نگاهی داشت؟ فکرشو نمی‌کردی؟ والا مام که مایم این روز واسمون روشن بود ترامپ این سری بیاد جرتون میده. بعد خودتون فکرشو نمی‌کردین؟ جوجه تروریست اینقدر ساده و احمق؟ چه نظر فکرشو نمی‌کردم؟ فکرشو نمی‌کردم که اینجوری رفتار شه.
با انسان‌ها که اونور بودن. خب خودت داری میگی دیگه، با انسان‌ها نه انسان‌ها. هر ایرانی مقیم خارج آزاد است هر زمان که بخواهد بازگردد و تسهیلات لازم برای بازگشت محترمانه به وطن فراهم است. تسهیلات فراهمه، از دروازه فرودگاه سرویس ایاب بدون ذهاب تا درب اوین فراهمه. در بدو ورودم رایگان برات اپلیکیشن برق من و آب من و گاز من و مرگ من نصب میکنن که از قطعی برق و آب و گاز و زندگیت مطلع باشی. میترسیدیم برگردیم، خیلی‌ها فکر میکنن برگردن ایران مشکلی براشون وجود داره. والا شماها که هیچ کدوم قیافتون شبیه کسایی که برگردن مشکل براشون پیش بیاد نیست. اتفاقا عین اونایی هستید که واسه بقیه مشکل پیش میارن. یعنی صدا تلویزیون رو یکی خاموش کنه فکر میکنه دارن با شرکت کنندگان نماز جمعه اسلام شهر مصاحبه میکنن، نه دیپورتیای آمریکا. چه برنامه‌ای داریم برای روزایی که تو ایران تو راه به این فکر کردین؟ کار قبلیمو دوره انجام میدم. برمیگردی وزارت اطلاعات یعنی؟ ما روزای خیلی خوبی رو براتون توی ایران آرزو میکنیم. انشالله که یه افق جدید براتون باز بشه. آها، مأموریت در آمریکا تموم، قرار صادرشون کنن اروپا. به همه هموطن‌ها میگم هیچ جا بهتر از کشور خودمون نیست. آخه پوفیوس تو که سالیان سال تو کشور خودت زندگی نکردی، از کجا میدونی اینجا همه جا بهتره؟ از فرودگاهش فهمیدی؟ بمونیم اینجا رو با هم بسازیم. اینجا اگه ساختنی بود که شما خودتون پا نمی‌شدین برین آمریکا که اصلا چرا همون اول رفتین؟ نخواهیم بریم آویزون کشورهای دیگه بشیم. آره بابا، بمونید همینجا آویزون بودجه مملکت بشید بهتره. اونجا استعدادتون داشت هدر میرفت. کلا اینجا جا واسه پیشرفت بیسوادای پاچه‌خوار خیلی زیاد داره تا آمریکا. خب اینم برنامه این هفته. اون هفته با سینا امیدوارم مورد توجهتون قرار گرفته باشه. همونطور که قول دادم برم یه چند تا کامنت های شما دوستان رو بخونم که سوال پرسیده بودین و زیر برنامه‌های قبلی گذاشته بودید. توی برنامه این هفته هم کامنتاتون رو بذارید، من هفته بعد جواب میدم اونایی رو که حالا سوال خاصی داشتن یا فرصت بکنم جواب بدم به همه سوال‌های شما. حتما این کارو میکنم، ولی خب اگر یه تعدادی رو انتخاب میکنیم به خاطر دیگه تعداد کامنت‌ها و زمان و ایناست. کیوان پرسیده یه سوال دارم میتونی جواب بدی سینا؟ اون برنامه آخری که در مورد رئیس جمهور 6 کلاسه ساخته بودی آیا حذف شده از یوتیوب؟ نه عزیزم، داشت ما رو حذف میکرد ولی خودش حذف نشده. اینجاست این بالا، میتونین برین نگاه بکنه اگه دلت میخواد. یکی دیگه از دوستان نوشته سینا جان بعد از مدت‌ها احساس کردم که چقدر این صدای آشنا که روز و شبای زیادی بهمون لبخند میداد میتونه بهمون الان عمقی رو بده که کمتر میتونیم تو این روزای سخت پیدا کنیم. قربونت برم عزیز دلم، ممنونم ازت و امیدوارم بتونیم بیشتر داشته باشیم. منم همینطور امیدوارم شما بیشتر باشین کنار من. دیگه یکی دیگه از دوستان نوشته اشک توی چشام جمع شد، این کارهای دانشجویی، این هین کار دانشجویی توی غربت چقدر زیبا بود. قربونت برم دانشجوی عزیزم، امیدوارم سلامت باشی و خیلی زود درستو تموم کنی به همه آرزوهایی که داری برسی. بقیه دوستان لطف کردن و یکی دیگه از دوستان گفته پینتوری هم بلدی؟ بله. پس چی فکر کردی؟ دیگه سینا صداتو خیلی دوست دارم، عاشقش شدم، ادامهش بده، خسته‌ام نباشی. برنامه رو ادامه بدم، فکر کنم میگی صدا رو ادامه بدم. این صدا همینجوری بوده از اول، ادامه دادن نداره. دیگه سلام سینا خان جان من، این فرشید منافی رو دعوت کن برنامه. من فرشید رو حداقل 10 بار دعوت کردم، فرصت نمی‌کنه دیگه، گرفتار بچه داره، زندگی داره از اون ور دنیا. ولی چشم در اولین فرصت. آخه آنلاین هم حال نمیده، بعد بشینیم بغل همدیگه سر و کله همدیگه رو قشنگ یه جوری کشتی بگیریم باشه. دیگه اینم دوست عزیزی نوشته خیلی قشنگ بود، این بار برعکس همیشه که باید بخندم باعث خندم میشد گریه کردم. دوستان در رابطه با برنامه دیگه ای هم که ما جدیداً تولید داریم میکنیم به نام خیالخوانی که داستان‌های معاصر نویسندگان کمتر شناخته شده است، در رابطه با اونم کامنت گذاشتن، اونا هم داریم جواب میدیم. دیگه عرضم به خدمتتون که نام و نشان داستان رو هم اعلام کنید. نام و نشانش رو که خب میگم دیگه داستان‌ها نوشته میشه، مال نویسندگان معاصری هست که میفرستن کارا رو ما بخونیم، یعنی جایی منتشر نشده که شما بتونید برین تهیه‌اش بکنید. و حالا بعدتر شاید یه حرکتی انجام داریم با نویسندگان این متن هم مصاحبه کردیم.
دیگه دوست عزیزی گفته که در رابطه با مصاحبه‌ای که داریم، برنامه ناگفته یا آنتولد. سلام سینا جان، خسته نباشی عزیز. واقعا گفتگوی خیلی جذاب و باحالی بود، تا جایی که آدم رو میخکوب میکرد تا آخر ویدیو رو ببینه این اصلا متوجه گذشته زمان نشه. خیلی صمیمی و گرم و جالب و به اصطلاح خاکی مسلک بود. کلا ممنون، دمت گرم. قربون تو برم عزیز دل. میگم کامنت ها زیاده، من همش رو نمیتونم بخونم و چون میخوایم مال همه برنامه ها رو هم بخونیم دیگه فرصت نمیشه. ولی شما لطف کن کامنت تو بذار، من سعی میکنم اگه شد هفته دیگه جواب بدم، ولی به هر حال کامنتاتون همه رو من میخونم، دونه به دونه رو میخونم. چیز نکنید، یعنی خصاصت به خرج ندین تو کامنت به خدا نه هزینه‌ای داره نه انگشتاتون بلایی سرش میاد هیچ. حالا چشتون بگیم خسته میشه منو ببینید، ولی خب انگشتون که چیزش نمیشه که استفاده کنین. کامنت بذارید، بیلاخ و لایک و بقیه چیزا رو هم بزنید. دمتون گرم، حمایت بکنین. فدای تک تکتون.